اگه تو هم دنبال یه موس گیمینگ خوب با کیفیت اما نه خیلی گران هستی، این ویدیو واسه خودت. سلام، من حساب بر بچه کانسانتی، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. این بار اومدیم با آنباکسینگ موس گیمینگ. اولین موس گیمینگ که من خریدم با دسترنج خودم، براتون تحقیقاتش انجام دادم. یه موس گیمینگ با کیفیت خوبه اونجوری که من تعریف کردم، ولی خیلی هم گرون نیست. موس گیمینگ مکستاپ مدل MX305G. یه مدل دیگه هم هستش که ارزون تره و یه دکمه بیشتر هم داره که مخصوص دابل کلیکه به کار میاد خیلی جا، ولی خیلی ظاهر شیک و جذابی نداره. خودتونم رای دادید توی نظرسنجی اینستاگرام که این موس رو بخرید. حالا بریم سراغ آنباکسینگش ببینیم چیا داره. خب اول از جعبه‌اش شروع میکنیم. مارک برند مکستاپ اینجا نوشته و گیم موس مدل MX305G و 60 گیم موس که اشاره به 6 دکمه بودنشو داره. اینجا میتونید قابلیت‌های دیگه‌شو ببینید که برامون نوشته و با عکس توضیح داره. حالا بریم سراغ خود موس. همونطور که میبینید این موس قبلی منه که دکمه اسکرولش خراب شده بود و درست کار نمیکرد، برای همین من اینو خریدم. خب اولین چیزی که ما تو جعبه میبینیم یه سیم خیلی خوب و با کیفیته. توی جعبهش چیز خاصی نداره، فقط خود موس بود. میذاریم کنار جعبه. من بریم سراغ خود موس. خیلی موس خوب و خوش دستیه و یه سیم همونطور هم که میبینید خیلی با کیفیت داره، همونطور که توی توضیحاتش گفته بود، و دقتش از 1600 تا 3200 و دقت های مختلف هم داره، DPI های مختلف هم داره و 6 تا دکمه داره موس. 2 تا اینجا یعنی برای DPI، یعنی اسکرول، و 2 تا هم اینجاست که برای گیم رو میتونید کاستمایزش کنید توی گیم شما چه نقشی رو انجام بده. اینم مدل RGB شه که من ازش راضیم. خیلی موس خوب و با کیفیتیه تا اینجاش. خب آقا این بود این ویدیو. تجربه خیلی خوبی داره، تجربه خیلی خوبی میده این موس بهتون. مثلا اگه از یه موس 20,000 تومانی بخواید برید روی این، البته 20,000 تومان که نه، همینش هم الان 60-70 تومنه، ولی پولتون رو بیشتر بکنید خیلی تجربه بهتری بهتون میده. RGB هم هست و خیلی هم قشنگه. من که خریدم مشکی ماته، مشکی براقش هم میتونید بخرید و همین DPI های مختلفش هم میتونید تنظیم بکنید که استفاده بکنید. امیدوارم خوشتون اومده باشه و اگر دوستش دارید من پیشنهاد کنم که با بودجه نسبتا متوسط میتونید خیلی راحت اینو بخرید و اگر میتونید به نظر من خیلی انتخاب خوبیه. حتی یه ویدیو یه قسمت دیگه Protection of God.